موضوع امروز فکر کنم خیلی خوشتون بیاد. عصیان علیه وضع موجود. صحبت‌های من خلاصه‌ای هستند از کتابی با عنوان هنر سرسختی، راهنمای عملی سرپیچی مؤثر. این اثر با نام هنر نافرمانی هم شناخته میشه. پس اگه این موضوع براتون جذابه، تا آخر این قسمت با من همراه باش تا یه خلاصه درست حسابی از یه کتاب خیلی خوب براتون بگم. سلام. امروز قراره که اینجا در مورد قیام علیه وضع موجود صحبت کنم. هممون توی تاریخ نمونه‌های زیادی دیدیم از عصیان و اعتراضای مردمی توی جامعه، از انقلابای بزرگ گرفته تا اعتراضای کوچیک. همه اینا نشون میده که آدما میل به تغییر و پیشرفت دارن. این تو همه آدم‌ها و همه جوامع هست. اصلا کی گفته که طغیان همیشه باید یک اتفاق سیاسی گنده باشه؟ هر وقت که یه چیز جدیدی رو امتحان می‌کنیم، یه سنت قدیمی رو می‌ذاریم کنار. یا یه مورد دیگه که اکثرا ما تجربهش رو داریم به ویژه زنان اینه که فک و فامیلای خیلی فضولی داریم. همه ما تجربه داشتیم. یه فامیلی سرک میکشه تو خونه زندگی و سبک زندگی ما و میخواد ما رو کنترلمون کنه، میخواد از همه چی سر در بیاره و میخوایم به همچین آدم بگیم که دماغتو بکن تو کفش خودت، سرتو تو نواحی خودت نگه دار، از زندگی من بکش بیرون، به تو چه. حتی این هم یک نوع عصیانه، حتی این هم یه جور نگفتنه. البته این عصیانه همچین خیلی هم کار آسونی نیست، کلا کار آسونی نیست. چرا؟ چون یه چیزایی مانع ما میشه. یه بخشیش بیرونیه، مثل سرکوب‌های سیستماتیک، مثل ترس از زندان، اعدام و هزینه این مدلی دادن. اما یه بخشیش به خاطر سوگیری‌های ذهنی خودمونه، ترس ما از ناشناخته ها و دلایل روانشناختی این مدلی. ولی بالاخره باید یه فکری به حالش کرد، نه؟ نویسنده این کتاب یک شخصی هست به اسم تاد بیکاشتان. این آدم با یه نگاه روانشناسانه اومده و به عصیان علیه وضع موجود نگاه کرده، راهکار داده که چجوری به اون موانع بیرونی که دست ما نیست، چجوری به اون موانع درونی فائق بیایم و بتونیم بگیم نه. الان که گفتم موانع بیرونی، موانع درونی، یه ذره حس معلم دینی بهم دست داد. یادتون میاد از این چیزا داشتیم؟ فقط یه نکته ریز، من این کتابو زبان اصل خوندم و نمیدونستم که ترجمه فارسیش وجود داره. چون میخواستم سریع این اپیزود رو بسازم، دیگه واقعا فرصت نشد که برم و یه نسخه فارسی زبونش رو هم گیر بیارم و تطبیق بدم ببینم آیا جایش هست که با متن اصلی کتاب مغایرت داشته باشه یا نه. متاسفانه این کارو فرصت نکردم انجام بدم، ولی برای ویدیوهای بعدی سعی میکنم که این باگ برطرف بشه. همچنین چون من مستقیم از متن انگلیسی دارم این حرفا رو براتون میگم، اگر شما ترجمه فارسی رو خونده باشین ممکنه در بعضی لغات یک تفاوتی وجود داشته باشه. یعنی یک کلمه رو شما توی کتاب با یه ترجمه دیگه خونده باشین، من اینجا با یه ترجمه دیگه میگم، ولی ماهیت کلمه همونه. ممکنه که یه مغایرت‌های ریزی اینجوری به گوشتون بخوره، ولی جدی نیست. من به متن کتاب وفادار بودم. خلاصه که بگذارید، اگر به این موضوع علاقه من شدین بعدا میتونین به این خود کتابو بخونین، ولی فکر نکنم خیلی نیازتون بشه اگر این اپیزودو تا انتها گوش بدین. سیر تا پیاز هر چیزی که باید بدونین رو من براتون میگم. خب بریم سر وقت محتوای کتاب. نویسنده با یه سوال جالب کتابشو شروع میکنه. میگه که چرا این بختک چسبیدیم به چیزای قدیمی؟ یه وقتایی ما خودمون همچین بدمون نمیاد که وضعیت گوه فعلی حفظ بشه. چند تا مثال میزنم. تا بوده همین بوده، همینه که هست، همین جوری خوبه، ولش کن و جملات این مدلی. حتی اگر خودمونم از این حرفا نزنیم غیر ممکنه که از اطرافیانمون نشنیده باشیمش. یه وقتایی هم شده که این استدلالا رو پذیرفتیم حتی اگه به نظرمون منطقی نیامده. اینا دقیقاً همون تمایل به حفظ وضع موجوده. جالبه که بدونین این تمایل حتی توی تحقیقات علمی هم ثابت شد. نویسنده میاد و طب سوزنی رو مثال میزنه. یه عده آدمو میارن و بهشون میگن که طب سوزنی یه روش درمانیه که قدمت خیلی طولانی داره. هزاران سال قدمت داره. بعدش از اون گروه میپرسن که خب حالا که این توضیحاتو شنیدین، برای درمان درد و مرزاتون ترجیح میدین که از درمان مدرن استفاده کنین یا از طب سنتی و مشخصا طب سوزنی؟ اکثرا گفتن طب سوزنی.
اگه توی دوره کرونا یادتون بیاد فقط تو ایران نبود که یه عده افتادن دنبال رقب بنفشه و این حرفا. این قضیه جهانی بود. از کانادا تا هند خیلی زیر بار واکسن تازه ساخته شده نمیرفتن. به جاش میرفتن دنبال شاش شتر و چه میدونم آب مقدس و تسبیح فلان قدیس و اینجور چیزا. شاید به خودتون بگین که این خرافات بین آدمای کم سواد و مذهبی رایجه، در صورتی که نمیشه اینجوری گفت، چون خیلی ها بودن که تحصیل کرده بودن، امروزی بودن، اصلا آدمای مذهبی نبودن، ولی به این چرندیات بیشتر خوشبین بودن و مطمئن در مقایسه با علم مدرن. حالا ممکنه که براتون یه سوال منطقی به وجود میاد، چرا این اتفاق میفته؟ جواب نویسنده رو براتون میگم. ما به طور طبیعی تمایل داریم چیزایی که سابقه طولانی دارن و بهتر و درست‌تر فرض کنیم. چرا؟ چون حفظ وضع موجود به همون حس امنیت و ثبات میده. تغییر ترسناکه، چون ممکنه که چیزای جدید خطرناک باشن و به همون آسیب برسونه. اشتباه نشه، اصلا الان بحث من نیست که طب سنتی بهتره یا طب مدرن. میخوام بگم که هر چیز جدید و بروزی الزاماً کارآمد و به درد بخور نیست. من این نقد رو میپذیرم، اما چیزی که نویسنده توی این کتاب روش مانور میده و من هم روش مانور میدم اینه که هر پدیده، هر کالا، هر یافته علمی یا هر چیزی کلاً باید خیلی انتقادی و همه جانبه سنجیده بشه، با یه دید انتقادی درست‌ترمون. حالا یا نظرمون رو جلب میکنه یا نظرمون رو جلب نمیکنه. این که چشم بسته به صرف اینکه یه چیز قدیمی تره بهش حس بهتری داشته باشیم و اونو انتخاب کنیم، این بده. این یک خطا در تصمیم گیریه، یک خطای شناختیه، چیزی که بهش میگیم سوگیری شناخت. درباره سوگیری‌های ذهنی و خطاهای شناختی سرچ کنین تو گوگل، توی یوتیوب مخصوصا ویدیوهای خوبی در این زمینه وجود داره. مثلا کتاب هنر شفاف اندیشیدن کلاً در مورد این موضوع کاربردی هم هست، یعنی واقعا پیشنهاد میکنم که در این زمینه بخونید. پس چیزی که من و نویسنده داریم در موردش صحبت میکنیم و ازش دفاع میکنیم این موضوع، با دیدگاه انتقادی یه چیزی رو بپذیریم، حالا میخواد جدید باشه میخواد قدیمی باشه. چشم بسته روی قدیمی بودنش مهر تایید و معتبر بودن بهش نزنیم. برمیگردم به بحث. تمایل به حفظ وضع موجود از یک سوگیری و خطای ذهنی میاد. این سوگیری میتونه تو خیلی از زمینه‌های دیگه هم خودشو نشون بده. مثلا با قوانین ظالمانه کنار میایم چون همیشه همین بوده، از امتحان کردن چیزای جدید بترسیم چون معلوم نیست بعدش چی میشه، توی یه رابطه ناسالم بمونیم چون عادت کردیم. یه سری مثال خارج از کتاب میزنم که این بخش بیشتر برامون باز شه. پروپاگاندای نظام سرمایه‌داری اینجوریه که دائم میخواد ما فکر کنیم که سرمایه‌داری منتهی علیه رشد بشریته و چون آدم‌ها ذاتاً رقابت طلبن، ذاتاً حسودن، ذاتاً خودخواهن، این نظام فعلی از سرمون هم زیاده، تا بوده همین بوده، همینه که هست. در این زمینه من یک پلیلیست دارم توی چنلم به اسم کتاب صوتی لیبرالیسم که حالا اگه خواستین سر فرصت اون پلیلیست رو گوش بدین، ولی مشخصا در مورد این موضوع قسمت 18 از این پلیلیست یک بخشی از کتابو دارم براتون میخونم که دقیقاً در مورد همین داره صحبت میکنه، اینکه لیبرال ها مشخصا بورژوازی که یه زمانی با عقلانیت اومده بودن روی کار، تفکیک قوا رو به وجود آوردن، سیستم دادرسی عادلانه رو پایه‌گذاری کردن، ولی بعداً به یه سیستمی ختم شد که به جای اینکه اون علم حقوق بیاد و دنبال برقراری عدالت باشه، دنبال این باشه که چه حق و حقوقی داره ضایع میشه، صرفاً همون گندی که بود و هی شروع میکنه براش ماله کشیدن که همینه که هست. حتی سلطنت خوبه، چیزی که از قدیم بوده رو چرا دستش بزنیم، حتما دلیلی داره که تا الان هست. اگر میخواین این مثال رو بیشتر درک کنین توصیه میکنم که اون اپیزود رو حتما گوش بدین. من سایه هستم، اینجا چنل با من مطالعه کنه. در این چنل من کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم و اگر کتاب خوب به درد بخوری پیدا کنم یا مقاله خوب به درد بخوری پیدا کنم خلاصش رو براتون شسته رفته ضبط میکنم و توی چنلم میذارم. اگر به همچین محتوای علاقه‌مندین چنلم رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنین تا از ویدیوها و اپیزودهای جدید من با خبر بشین. برمیگردم به مثالا.
فرض کنین که میرین به یک کشور خارجی مسافرت، ولی توی اون کشور خودتون رو تو چهاردیواری هتل زندانی کردین. نمیرین با مردم محلی صحبت کنین، چون اصلا نمیدونین اینا کیان. حالا بجز کسایی که آلرژی و بیماری خاص دارن، نمیری غذاهای محلی رو بخوری چون از امتحان کردن چیزای جدید میترسی. نمیری جاهای گردشگریشون رو ببینی چون میترسی اتفاقات خارج از برنامه برات بیفته، مثلا جیبتو بزنن. ما توی حالت حادیش آدم‌هایی داریم که حتی ممکنه سالها از خونه یا از اتاقشون پاشون رو بیرون نذارن چون میترسن بعدش چه اتفاقی بیفته. میخوام بگم که این ترس و این سوگیری در مواردی به قدری شدیده که میتونه زندگی یک نفر رو مختل کنه. یه مثال دیگه بخوام بزنم، آهنگ فتانه رو یادتونه؟ هم نامهربونه، هم آفت جونه، هم با دیگرونه، هم قدرم ندونه. شاید بگن که فتانه خود زنی داره، سندروم استکهلم داره، ولی ماجرا فقط این نیست. کسی که توی رابطه مزخرف خشونت باره، همچین آدمی خیلی وقتا میترسه از اون رابطه بیاد بیرون چون نمیدونه بعدش چی میشه. نکنه کسی دیگه منو دوست نداشته باشه، نکنه از نظر مالی به فنا برم، نکنه که حالا چون سنی ازم گذشته یا مثل گذشته زیبا نیستم یا کلا هیچ وقت زیبا نبودم دیگه یار پیدا نکنم. این ترس، این سوگیری باعث میشه که این آدم هی توی اون رابطه خشونتبار بمونه و بیشتر دهنش سرویس بشه. حالا ممکنه که شما به من و نویسنده این نقد رو وارد کنین که خب ریسک کردن خطرات خودشو داره. یه جاهایی ممکنه که مثل قضیه مارگزیده یه بلایی سرمون اومده باشه که بترسیم ریسک کنیم. بترسیم از اینکه دوباره هزینه کنیم. یا اینکه تصمیمی گرفتیم، تغییری ایجاد کردیم ولی اوضاع بهتر نشده، اوضاع بدتر شد. حالا چی؟ میخوام بگم که من درکتون میکنم. بالاخره یه موقعیت هایی بوده که ما مجبور بودیم که به وضع موجود تن بدیم. چون کار خاصی از دستمون بر نمیمده. واقعیت موجود از من و شما بعضی وقتا خیلی گنده تره. من میپذیرم این نقد رو. اما این سوگیری یه وقتایی اینقدر گنده و زیاد میشه که باعث میشه ما فرصتهای طلایی رو از دست بدیم. باعث میشه که یه جاهای گند بزنیم به تصمیم گیریمون. پس باید این مدیریت بشه دیگه، درسته؟ کجا ریسک کنیم، کجا ریسک نکنیم، کجا اوضاع رو تغییر بدیم، کجا اوضاع رو تغییر ندیم. چقدر تغییر بدیم که اوضاع از یه حدی از کنترل خارج نشه. اینا سوالای خیلی مهمی هستند و کاملا طبیعیه که هممون این سوالا رو داشته باشیم. حالا خبر خوب این که نویسنده بهمون میگه که میشه برطرفش کرد. این سوگیری رو میشه مدیریت و در مواردی حتی برطرفش کرد. چطوری؟ میگه که اول از همه اصلا باید به وجودش آگاهی پیدا کنی. شما نمیتونی کسی که خودشو به خواب زده رو بیدار کنی، ولی کسی که خوابه رو میتونی بیدارش کنی. ما اصلا قبل از اینکه بیماری رو درمان کنیم باید بهش بگیم که داداش تو بیماری، میخوای درمان بشی یا نه؟ اینم همینطوره. اول از همه باید از این موقعیت و اصلا از وجود این سوگیری آگاهی داشته باشیم تا بعداً بتونیم در گام‌های بعدی اون تفکر انتقادی و قدرت خودمون رو تقویت کنیم تا بزنیم زیر این بازی و اوضاع رو عوض کنیم. تا حالا شده که توی محل کار یا تحصیلتون یه آدمی باشه که با همه چی مخالفه؟ ایده های جدیدی داره، همه چی میخواد به هم بریزه، یه جاهایی حتی خیلی رو اعصاب همه راه میره و انگار که فقط تنش میخوره برای دعوا. برای همچین آدمایی اسم داره، حداقل بر اساس توضیحات نویسنده: عصیانگر. شاید باورتون نشه ولی تحقیقات نشون میده که افرادی که شورشیان، افرادی که عصیانگرن، خیلی هم میتونن مفید باشن، فقط دردسرساز نیستن. چرا؟ چون معمولاً خلاق‌ترن، معمولاً ایده های جدیدی دارن، از چارچوب و قوانین خسته کننده پیروی نمی‌کنن، دنبال راه بهتری برای انجام کارها هستن. همچین آدمایی میتونن به بقیه کمک کنن، از یک زاویه جدیدی به مسائل نگاه کنن. تحقیقات جالبی وجود داره که نشون میده که اگر بیشتر از 25% افراد یک گروه از افراد شورشی تشکیل بشه، در نهایت اون گروه تصمیم اون اقلیت رو به دیدگاه اکثریت ترجیح میده. ولی اگر این تعداد از 20% کمتر باشه، خیلی تاثیر خاصی روی تصمیم گیری های گروهی نداره. به این عددا دقت کنین چون بازم بهش برمیگردم. چطوری میشه از این 25% عبور کرد؟ گفتم که حداقل 25% از اعضای گروه به اساس مخالف رو بزنن تا در نهایت مسیر گروه تغییر پیدا کنه.
حالا اون 75% دیگه بالاخره گارد دارن، نمیخوان به راحتی حرف اون 25% رو بپذیرن. چی جوری ما اونا رو با خودمون همراه کنیم؟ آیا با چوب و توسری؟ نه، راهکارش رو یکم جلوتر بهتون میگم. بر اساس همون یافته‌های علمی متوجه میشیم که افراد شورشی میتونن دردسرسازم باشن. تنش و درگیری تو گروه ایجاد کنن، ممکنه که بقیه رو از خودشون دور کنن. یه جاهایی حتی ممکنه زیادی ایده هاشون غیر منطقی، غیر عملی یا عجیب غریب باشه. خب چی کار کنیم؟ اگر مدیر، والدین یا کسی هستین که با همچین موردی سر کار دارین، باید یک فضایی برای عصیان اصولی ایجاد کنین. یعنی یه فضای سوپاپ اطمینان طور، فضایی که به همه اجازه بدین نظرات و ایده هاشون رو بگن، حتی اگه با مال بقیه فرق داشته باشه گازشون نگیریم، بزنین حرفشون رو بزنن. به این شورشی‌ها باید نشون بدیم که ایده هاتون و صداتون شنیده میشه، بهتون هم احترام میذاریم. حالا قبولتون الزاما نداریم، الزاما قرار نیست به حرفتون در عمل اجرا کنیم و گوش بدیم. این تا همین جای کار تا حد خیلی زیادی جواب میده. اگرم شد یه جاهایی کمکشون کنیم که ایده هاشون رو عملی کنن. ممکنه که اینجور افراد خیلی وقتا ایده های واقعا خوبی بدن ولی ندونن که چجوری عملیش کنن. صرفا یه ایده است. خب وقتی که این ایده توی یک جمعی مطرح میشه، طوفان فکری به وجود میاد. من یه چی میگم، اون یه چی میگه، نظرات مختلف، شاید پیشنهادات و دیدگاه‌های دیگرانم که استارتی توش میخوره و فکر میکنن، اونام پیشنهاداتی بدن که این ایده عملی بشه. پس از شنیدن صدای مخالف نترسین و استقبال کنین ازش. پیش از این توی کانالم یه ویدیو ساختم برای خلاصه کتابی درباره آنارشیسم. اینجای حرفم ممکنه که یاد شخصیت کروپوتکین بیفتین در اون بخشی که درباره انقلاب خاموش صحبت کردم، مخصوصا اون تیکه که در مورد موسیقی پانک راک بود. اون بخش از ویدیو به حرفای امروز من در این اپیزود مرتبطه. اگر حالا وقتشو داشتین پیشنهاد میکنم که برین و اون فایل رو هم گوش بدین. نویسنده در این کتاب یه مثال زده از یک گروه پانک راک به اسم فیوگازی که از واشنگتن دی سی هستن. این گروه از سالهای 1987 تا سال 2003 فعالیت میکردن. کلن خیلی بند باحالین. من چند ثانیه‌شون رو نشون میدم. Over the years, Fugazi have achieved this almost mythic status. این گروه خیلی احساس تعهد میکردن که با این فرهنگ مزخرف فعلی اعلام ضدیت کنن. آلبومای موسیقیشونو با این شرکتی میساختن که اسمشو الان دارم روی مانیتور نشون میدم. این گروه خیلی گروه خلاق و پر انرژی بودن. آهنگاشون در مورد مسائل اجتماعی مثل جنگ، فقر و نژاد پرستی بوده. از برابری و عدالت اجتماعی حمایت میکردن. فیوگازی ها یه سبک زندگی داشتن به اسم استریت ایج. حالا ممکنه بگین این سبک زندگی اصلا چیه؟ این سبک زندگی یک جنبش فرهنگی و یک زیرشاخه‌ای از هاردکور پانک که پیروان و طرفدارای خودشون رو از مصرف الکل و تنباکو، وید یا سایر مواد مخدر منع می‌کردن. از خودشون مصرف نمی‌کردن. خلاصه که اعضای این گروه هیچ وقت سبک زندگی استریت ایج رو به طرفدارشون تحمیل نمی‌کردن. بارها توی مصاحبه‌شون گفته بودن که سبک زندگیشون تنها سبک زندگی سالم و درست نیست. بالا منبر نمی‌رفتن، کسی رو موعظه نمی‌کردن. درو هم نبودن، دقیقا همون چیزی رو میگفتن که هستن، همون کاری که ادعاشو داشتن همون جوری زندگی میکردن و برای همین خیلی‌ها با این سبک زندگی اینا حال میکنن و خیلی از طرفدارانشون داوطلبانه این سبک زندگی رو سرلوحه خودشون قرار میدن. یه موضوعی که اصلا نباید فراموشش کنیم اینه که یه پوینتی توی صحبت‌های این گروه موسیقی بود که توی کتاب هم وجود داره. نویسنده میخواد بگه که هیچ راه مطلقی برای انجام صحیح یک کار وجود نداره. همیشه سرکش بودن الزاماً کار درستی نیست. اینکه چجوری باید سرکشی کنیم، چجوری باید عصیان کنیم، تو چه موقعیتی باید این کار رو انجام بدیم، واقعاً موقعیت تا موقعیت، تصمیم تا تصمیم متفاوته. یک حکم جهان شمول ثابت نمیده. مثل اعضای این گروه که برای سبک زندگیشون یک حکم ثابت جهان شمول نمیدن. حالا اصلا چرا نویسنده در مورد گروه موسیقی پانک راک اومده صحبت کرده؟ میخواد بگه که با اصالت یاغیگری میشه یکی باشیم مثل فیوگازی. یکی از تاثیرگذارترین گروه‌های راک در تاریخ موسیقیه. این گروه الهام بخش نسل‌های متعددی از نوازنده‌ها و موزیسین‌ها و خواننده‌ها شدن. مثل نیروانا، جیزی،
آثار برجسته‌ای هم دارن که تو همین یوتیوب میتونین در موردشون سرچ کنین. پس نویسنده براتون یه مثال زده که بگه خلاف جریان آب حرکت کردن فقط به نوآوری علمی و تکنولوژی منجر نمیشه، حتی میتونه هنر رو هم زیر و رو کنه. حالا در مورد مسائل اجتماعی چطور؟ آیا این فرمول نویسنده اینجا هم کار میده؟ آیا تو مسائل اجتماعی اگر آدم شورشی باشین اوکیه، به چیز خوبی منجر میشه؟ الان مثال نویسنده رو براتون میگم. فقط چون مثال نویسنده در مورد بحث تجاوز جنسیه، من از الان یه تریگر وارنینگ بدم، یه هشدار بدم. این تیکه از صحبت من ممکنه که برای برخی از مخاطبین ایجاد ناراحتی بکنه. امیدوارم که هیچ وقت بهش نیاز پیدا نکنین، ولی اگر به کسی برخوردین که بهش تجاوز شده بود یا دور از جون برای شما این اتفاق افتاد، بعد این کارا رو انجام بدین. 24 ساعت اول خیلی حیاتیه. به هیچ وجه حمام نرین، لباساتون رو عوض نکنین. میدونم حس چندش بدی دارین ولی نباید این کارو بکنین. مسواک نزنین، همون جوری پاشین برین یه بیمارستان که هم برای بیماری‌های مقاربتی احتمالی و بارداری ناخواسته پیشگیری و درمانتون رو شروع کنین. همین که تو شواهد دست نخوردن، مدارک برای اثبات جرم نمونه برداری بشه توسط یک پزشک توی شرایط استثنا. حالا میخواد شکایت کنه میخواد نکنه، اون یه ماجرای دیگه است. اون جنبه پیشگیری و درمان از بیماری و حاملگی فعلا اینجا بیشتر اهمیت داره. حالا اینایی که من 3 ساعت دارم روزه میخونم یه پروتکله. اما یه سوال، این پروتکل از کجا اومده؟ تا حالا براتون سوال شده؟ این پروتکل پزشکی حمایت از قربانیان تجاوز و جمع‌آوری صحیح شواهد که الان براتون گفتم، یک تاریخی داره که دقیقاً برمیگرده به اون انقلابیگری بودن. توی دهه 1970 توی آمریکا کلاً وضعیت خیلی بد بود. پلیس درست درمون به پرونده‌های تجاوز رسیدگی نمی‌کرد، با شواهد فیزیکی خیلی بد برخورد می‌کرد. در مواردی ممکن بود اصلا اون شواهد رو از بین بره به خاطر سهل‌انگاری پلیس. خیلی وقتا بی احترامی و توهین می‌کردن به اون قربانی، جوری که خیلی از قربانیان تجاوز خصوصا زنان به همدیگه میگفتن آقا نرین پیش پلیس، نرین کلانتری، چون اوضاع رو بدتر میکنن. اما توی سال 1976 یه خانومی به اسم مارتا گودارد تصمیم میگیره که اوضاع رو عوض کنه. چجوری؟ با یه تیم از متخصصین، دادستان‌ها و پلیس‌ها میاد یک بسته، یک کیتی رو تعریف میکنه به اسم کیت تجاوز که توی اون بسته میاد استانداردهایی رو طراحی میکنن که شواهد به روش درست جمع آوری بشه. گودارد هر روز میرفته کلانتری‌ها و بیمارستان‌ها که نفر به نفر با اونا صحبت کنه، قانعشون کنه که آقا از این کیت تجاوزی که ما متخصصین دور هم نشستیم طراحی کردیم استفاده کنیم. در کنارش خیلی هم تلاش کرد که سطح آگاهی مردم در مورد تجاوز و آزار جنسی رو ببره بالا. بالاخره تلاش‌های بیوقفش جواب داد و این بسته‌ها، این کیت تجاوز توی سراسر آمریکا به استفاده در اومد و حتی یه جورای جهانی شد. توی اون دوران جامعه اصلاً با بازماندگان تجاوز همدلی نمی‌کرد، حتی قضاوتشون هم می‌کرد، قربانی نکوهی هم می‌کرد. خود خانم مارتا گودارد هم یک بازمانده تجاوز بوده. وقتی که داشته برای عدالت مبارزه می‌کرده، بارها و بارها اون گذشته دردناکش هی میاد جلو چشش. اون تراماش هی سر باز می‌کرده، اصلا وضعیت بدی. اما ناامید نمیشه، مبارزه خودش رو ادامه میده. حالا این داستان چه ربطی به عصیانگری و قیام علیه وضع موجود داشت؟ الان میگم. حکمت رایج توی جامعه میگه که قضا قدر همینه که هست، اتفاقیه که پیش میاد، بهش فکر نکن، درست میشه و از اینجور حرفا. توی همین حکمت رایجی که تو جامعه وجود داره، بهترین راه برای مقابله با پریشانی رو تو چی میدونه؟ این که اصلا مهم نیست، شل کن، اهمیتی نداره، حالا خیلی هم بزرگش نکن و از اینجور حرفا. شنیدیم هممون، نشنیدیم؟ اما اخیراً روانشناسا کشف کردن که تلاش برای کاهش و اجتناب از تجربه پریشانی در واقع میتونه اون پریشانی رو بدترش کنه. در عوض باید چیکار کنیم؟ باید باش روبرو بشیم. باید یاد بگیریم که پریشانی خودمون رو تحمل و مدیریت کنیم. مثلا ببینیم، بشناسیمش و باش روبرو بشیم. بعد به مرحله مدیریت برسیم. این سکانسی که براتون پخش میکنم اون ببینین. Making mistakes is part of being a survivor.
At first you think you're like permanently broken, but then little by little you start picking up the pieces and you start realizing what you're making is a mirror. And the more of those pieces that you put together, the more you start to see yourself. دیالوگ قشنگی بود، اما حرفی که جسیکا دیویس داره این وسط میزنه در واقع داره رو حرفای برایس اسکی میره، ولی حالا از این بخشش صرف نظر کنیم حرف خوبی داره میزنه. اون آسیب به ما وارد شده، ما شکسته شدیم، به جای اینکه ازش اجتناب کنیم باید بریم ببینیم مثلا این چیه، با ماهیت اون پدیده روبرو بشیم و از زوایای مختلف بررسیش کنیم، بعد میشه این کارش کرد. فعلا ما اون گام اول سخت‌تره، باید اون کار رو انجام بدیم. همه ما توی زندگیمون سختی و چالش کشیدیم. مهم اینه که مثل گودارد بتونیم قوی باشیم و از این سختی‌ها عبور کنیم. حالا ممکنه بپرسین چجوری؟ نویسنده میاد به این سوال پاسخ میده که یکی از راه‌هاش پرورش انعطاف پذیری روانشناختیه. یعنی چی؟ یعنی که بتونیم سریع از درد و پریشانی عبور کنیم و دوباره به روال زندگی عادی برگردیم. برای اینکه این اتفاق صورت بگیره، یعنی انعطاف پذیری روانشناختی رو بهش دست پیدا کنیم، باید چیکار کنیم؟ براش 2 راه حل معرفی کرده. راه شماره 1، دنبال معنا باشیم. یعنی یادمون بیاد که اصلا چرا داریم این کارا رو انجام میدیم، چه چیزی برای ما مهمه. اینجوری میتونیم با انتقادات و مشکلات بهتر کنار بیایم. جستجوی معنا یعنی به خودتون یادآوری کنین که هدف اصلیتون از این عصیان، از این انقلاب، از این شورش چی بوده. وقتی که با یک رویداد عاطفی چالش برانگیزی روبرو میشین، از خودتون بپرسین که چی برام مهمه؟ مأموریت من چیه؟ اگر این مأموریت پایه اخلاقی شفافی داره، بعد روش کار کنیم. و وقتی که این شفافیت برامون بیشتر بشه، باعث بشه که ما بیشتر از نظر روانی بتونیم خودمون رو متعادل نگه داریم. کمک میکنه که درد، انتقاد، شکایت و اون عوامل بیرونی که شاید در دهنمون رو سرویس میکنه رو بهتر باش کنار بیایم، بهتر تحملش کنیم. چون یادآوری میکنیم به خودمون که باور ما چیه و برای چی داریم مبارزه میکنیم. راه حل دوم، از درد فرار نکنیم. هدف اینه که بفهمیم چی باعث رنجمون شده و چی جوری میتونیم باش مقابله کنیم. از خودمون بپرسیم که برای اینکه از فکر کردن به این چیزا فرار کنم چیکار میتونم بکنم. شاید دقت کردین دیگه، اعصابتون خورده، روز مزخرفی رو سپری کردین، میرین گوشی رو ور میدارین، تو توییتر یا اینستاگرام میچرخین، بعد یه ربع میشه نیم ساعت میشه 2 ساعت، 2 ساعت میشه 4 ساعت، کلی وقتتون رو هدر دادین و انقدر وقتی که از اون فضا میاین بیرون اعصابتون بدتر خورده که نگو، چون راهش این نیست. یه عده حالا با غذا خوردن، یه عده با تلویزیون دیدن یا هر نوع سرگرمی دیگه سعی میکنن حواس خودشون رو پرت کنن، ولی این کارا موقتاً مشکل ما رو پنهان میکنه، در دراز مدت و برای درمانش کاری نمیکنه. اینجا دوست دارم که یه گریزی بزنم به یکی دیگه از ویدیوهای چنلم، مقاله آزادی چیست از هانا آرنت. اون ویدیو به این تیکه از صحبتم خیلی مربوطه. آرنت توی مقالش میگه که آزادی هدف نیست، بلکه یک وسیله است برای رسیدن به هدف. مثلا شما تو زندان انفرادی هم میتونید آزاد باشین تا وقتی که بتونید قانونی زیر پا بذارین و بپیچونین. تا وقتی که قدرت عمل و ابتکار عمل دارین، آزادی رو میتونین تجربه کنین. حالا عصیان اون لحظه‌ایه که به حس خوب آزادی منجر میشه. نکته مهمی که نباید در طول این کتاب فراموش کنیم اینه که منظور از نویسنده که میاد میگه آقا عصیان کنین، شورشی باشین و اینجور حرفا، منظورش این نیست که آدم خودخواه باشین، خود رأی باشین، هر کس برای خودش یه ساز مخالف بزنه. مطلقاً منظورش چنین چیزی نیست، بلکه برعکس روی کالکتیو بودن، یعنی روی قدرت جمعی هست که خیلی مانور میده. دوباره ارجاع میدم شما رو به مثال گروه موسیقی، 25% از اعضای گروه یا حمایت از قربانیان تجاوز جنسی. ما تو تمام این مثال‌ها یک ساز مخالف زدن به شکل فردی رو نمیبینیم، بلکه برعکس ما داریم یک عمل جمعی رو میبینیم. نویسنده معتقده که این نافرمانی زمانی مؤثره که یک عمل جمعی باشه، یه چند نفر آدم دوره هم جمع بشیم و یه کاری انجام بدیم.
یکی از نمونه هایی که توی کتاب بهش اشاره میکنه ولی من دیگه اینجا زیاد بازش نمیکنم جنبش میتو هستش. جنبش میتو چی بود؟ جنبش میتو یه جریانی بود که افراد می اومدن و در اون روایت خودشون رو، آزاری که بر اونها وارد اومده بود یا شاهدش بودن از آزار جنسی و سوء استفاده جنسی رو اومدن روایت خودشون رو بیان کردن. این درسته که هر کسی روایت و تجربه خودش رو داشت بیان میکرد ولی در یک بستر جمعی این اتفاق داشت رخ میداد. پس میخوام بگم که بیشتر قسمت‌های کتاب نویسنده روی اون بحث قدرت جمعی داره مانور میده. برای همینه که هی دارم ارجاع میدم شما رو به مقاله آرنت، چون دقیقاً آرنت هم همین حرف رو داره میزنه. اینکه تلاش کنیم به آزادی دست پیدا کنیم، توی اون مقاله هم خیلی واضحه که اون آزادی یک امر جمعیه. شما یه نفر اگر آزاد بشی به آزادی دست نیافتین. شما صرفا یه سری امتیازات دارین که دارین از اون امتیازاتتون استفاده میکنین. حالا اون مقاله رو هم توی دیسکریپشن هم توی کارت ها براتون میذارمش. میخوام چی بگم؟ میخوام بگم که راهکارهایی که نویسنده داره توی این کتاب معرفی میکنه صرفاً برای کنار اومدن با یک ترامای روحی نیست. برای درک بهتر آزادی و ارتباطش با شورشی بودن و عصیان خیلی پیشنهاد میکنم که اون ویدیو رو ببینیم. برمیگردم به محتوای کتاب. نویسنده فقط مثال هنری، اجتماعی، جنایی، پزشکی برای ما نزده. مثال سیاسی هم از مزایای یاغی بودن رو برامون گفته و اینکه اگر اون راهکارهایی که الان داشتم براتون میگفتم و بهش گوش ندین به چی منجر میشه. میاد و داستان رئیس جمهور سابق بولوی رو حکایت میکنه. جناب آقای مورالس که توی خانواده‌ای فقیر از بومیان رانده شده به دنیا اومده بود، طعم تلخ محرومیت و فقر رو از همون بچگی چشیده بود. از بچگی یعنی از سن 5 سالگی مجبور بود که کار کنه، بره چوپون بشه، چون تنها راه زنده موندن خودش و خانواده‌اش در همین کار بود. اما اون تسلیم سرنوشتش نشد. توی بزرگسالی به اون ندای عدالت‌خواهی درونش گوش داد، پا به دنیای سیاست گذاشت، با پرچم مبارزه با فقر، سرمایه‌گذاری توی آموزش و بهداشت، افزایش حقوق، مالیات برای ثروتمندان و احقاق حقوق بومیان و اینا، خلاصه با این شعارا اومد و رفت تو میدون انتخابات و پیروزم شد. به قدرت رسیدن یه آدمی مثل مورالس اوایلش خیلی تأثیرات مثبت داشت. نفت رو ملی کرد، رونق اقتصادی برای کشورش به ارمغان آورد، حقوق کارگرا رو زیاد کرد، بیکاری توی کشور نصف شد، سوادآموزی به طرز چشمگیری ارتقا پیدا کرد. بولوی در عرض 13 سال به سریع‌ترین اقتصاد در حال رشد آمریکای لاتین تبدیل شد. اما این داستانی که براتون تعریف کردم نیمه تاریکم داره. مورالس و یارانش خب بالاخره طعم قدرت خیلی مزه داده بود بهشون و شروع کردن به سرکوب مخالفان. روزنامه‌نگارا رو تهدید کردن، سانسور کردن، از منتقدان حکومت یک لیست سیاه درست کردن، سازمان‌های مدنی رو منحل کردن. توی اعتراضات سال 2011 به طرز خیلی شدیدی معترضان رو سرکوب کردن، حتی دهنشون رو با چسب بستن. اصلا یه وضعی بود. طبق قانون اساسی توی بولوی یه نفر فقط 2 دوره مجازه که رئیس جمهور باشه، ولی خب این یه ترفندایی از خودش در آورد و خلاصه که قانون اساسی مملکت رو پیچوند و تایم طولانی تری در قدرت بود. اون انقلابی دیروز شده بود دیکتاتور امروز. اما مورالس تنها آدمی نبود که به همچین سرنوشتی دچار میشه. بارها دیدیم که انقلابیون بعد از رسیدن به قدرت ارزش‌های اولیه‌شون رو کلاً به فراموشی میسپارن، مستبد میشن، دیکتاتور میشن. انقلاب فرانسه یکی از نمونه‌هاشه که با شعار آزادی، برابری و برادری شروع شد، اما ما بعدش یک دوران سرکوب، اعدام‌های گسترده و دوران وحشت روبسپیر رو داریم توی فرانسه. نویسنده میاد چی میگه؟ میگه که روانشناسی قدرت از نظر روانشناسی عوامل مختلفی میتونه روی این چرخش اثر بذاره. یکی از مهمترین این عوامل تعصبات ذهنیه. یعنی ما تمایل داریم با کسایی که هم فکر و هم مسلک ما هستن روابط صمیمی برقرار کنیم، در مقابل مخالفمون رو بدونیم دشمنه. این موضوع میتونه به آزار و سرکوب و اذیت اقلیت توسط اکثریت منجر بشه.
راهکار چیه؟ برای اینکه از این چرخه معیوب بیایم بیرون، از اینکه انقلابی دیروز بشه دیکتاتور فردا، از این چرخه مزخرف بیایم بیرون، بعد مواظب این دام باشیم. به جایی که نادیده بگیریم مخالفان سابق رو، دنبال یه نقطه اشتراکی باشیم که دست بزنیم روش و یه هویت جدید بر پایه اون اشتراکات بسازیم. چند تا نکته بعد به یاد داشته باشیم که ارزشامون رو حفظ کنیم، یعنی دائم به خودمون یادآوری کنیم که چرا ما اینجاییم، برای چی می‌جنگیم. قدرت عادلانه اعمال کنیم، یعنی دنبال راههایی باشیم که اون اعمال قدرت از شیوه‌های آدموارتر، انسانی‌تر و منطقی‌تری باشه. از گذشته درس بگیریم، چون تاریخ پر از نمونه‌های مشابه. ته حرف نویسنده اینه که شورشی باش ولی یاغی خلوچل دیوونه نباش. میخواد بگه که مغزمون پر از سوگیریه. این سوگیری‌ها باعث میشن که ما ناخودآگاه از چیزایی که هستن حمایت کنیم، سخت تن به تغییر بدیم، اما نباید تسلیم بشیم. برای مقابله با این سوگیری‌ها باید یه فضای امنی درست کنیم که مخالفت‌ها توی اون فضا امکان بروز پیدا کنه. یه اکثریتی داریم، یک قشر خاکستری داریم. چجوری به عنوان یه آدم شورشی جلوی این جماعت ظاهر باشیم که از دیدن ما نگرخن، از شنیدن حرفای ما استقبال کنن، با ما همراهی کنن. ما که نمیخوایم بر خودمون فقط داد و بیداد کنیم، که میخوایم اونا رو هم با خودمون همراستا کنیم. اون قضیه 25% و 75% رو یادتون میاد؟ برای همین در این بخش از کتاب نویسنده روی مدیریت هوش هیجانی خیلی تاکید میکنه. چرا؟ چون هوش هیجانی برای عصیان، برای سرکشی نیازه. به افراد اجازه میده که ایده هاشون رو مطرح کنن، جسارت مخالفت کردن رو داشته باشن، اما این کار رو آدموار انجام بدین، به شیوهی همدلانه و محترمانه، جوری که بتونین متحد پیدا کنین. پس باید چی کار کنیم؟ چند تا نکته. اول همه که تهدید نکن. اگه میخوای بقیه رو متقاعد کنی که حرفتو گوش بدن، نه خودت یه آدم خطرناک نشون بدی. 2. اینکه حرف و رفتارت ثبات داشته باشه. نگو این کار درسته فرداش بگی این کار غلطه. این مردم باید بتونن رو تو حساب بکنن. مردم باید بتونن به تو اعتماد کنن. مردم ثبات دوست دارن. مثلا مردم کیه؟ من و شما هم ثبات دوست داریم. روانمون ثبات دوست داره. پس آدما برای اینکه بتونن به شما اعتماد کنن، باید این ثبات رو توی رفتار شما ببینن. 3. اینکه رو هدفتون متمرکز باشین. اینکه دنبال دعوا و جار و جنجال و یه جیغ و ویغی کرده باشی، کلا به جایی نمیرسی. به قول این دیالوگ طلایی از سریال 13 Reasons Why. That's fine, but you are not going to stand in the way of those of us who actually want to make things change. But you're not making any change, you're just making noise. I am making them uncomfortable. یادمون باشه که یاغی بودن به معنی دیوانه خلوچل بودن نیست. میشه معترض بود، میشه با سیستم مشکل داشت، میشه حرفای جدیدی زد، اما میشه این کارا رو با عقل و منطق و از یک روش آدموار انجامش داد. اگه بتونین این کارا رو انجام بدین، میتونین تو سخت ترین شرایط هم یه آدم سرکش، شورشی و انقلابی باشین. بدون اینکه خودتون رو گم کنین، دنیا رو به جای بهتری تبدیل کنین. من کل کتاب رو جای به درد بخورش و خلاصش رو براتون گفتم، حتی خارج از کتاب هم یه سری مثال و نکته براتون گفتم. امیدوارم که از این اپیزود خوشتون اومده باشه. اگر کتاب یا مقاله‌ای هست که دوست دارین من روش کار کنم، اسمشو توی کامنت ها برای من بنویسین. شاید زود نتونم براش ویدیو بسازم، چون بالاخره خوندن یک کتاب زمان میبره، ولی سعیمو میکنم که برای کتابی که دوست دارین یه ویدیوی خلاصه کتاب بسازم و 0 تا 100 رو براتون بگم. به پلیلیست های چنلم سر بزنین. ممنون میشم که با لایک، کامنت و سابسکرایب از چنلم حمایت کنین. کامنت های شما نه تنها به من دلگرمی میده و از بازخوردهای شما متوجه میشم که چه چیزی رو توی ویدیوهام اصلاح کنم، بلکه به این کمک میکنه که یوتیوب ویدیوهای من رو به افراد خیلی بیشتری پیشنهاد بده و چنلم بیشتر رشد کنه. هرچی این چنل بیشتر رشد کنه، من میتونم به مرور ویدیوهای خیلی بهتری بسازم و انرژی و روحیه ادامه دادن رو هم دارم. از اینکه از چنلم حمایت میکنین با کامنت های خوبتون و معرفی به دوستان، خیلی خیلی از شما سپاسگزارم. تا یک ویدیوی دیگه مواظب خودتون باشید.